سلام، به اولین ویدیو از چینل یوتیوب ما خیلی خوش آمدید. ما در این ویدیو میخواییم یک CV یا رزومه را طراحی کنیم با استفاده از برنامه ورد و بدون نیاز به اینترنت و یا برنامه دیگری. بریم سراغ آموزش. برنامه ورد را باز میکنیم و منتظر میباشیم تا که برنامه بر ما لود شود و باز شود. از این قسمت داخل یک صفحه سفید میشیم و نیازی نیست به اینترنت وصل باشیم یا صفحه دیگری داشته باشیم، فقط یک صفحه خالی و سفید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتان نره. از این قسمت میایم ما صفحه رو زوم اوت میکنیم که بتانیم کل کانتینر را مشاهده کنیم و برای ما دسترسی ما آسان باشه. میایم قسمت انزرت. از این قسمت ما میخوایم سرعت ویدیو رو کمی بیشتر کنیم. قسمت انزرت شیپ خود را رسم میکنیم. بله، شیپ را رسم کردیم و اندازه‌اش را تغییر میکنیم 100% کانتینر حالا در برنامه های ورد شما متغیر است. از قسمت فرمت هم رنگ و باردرش ازش میگیریم. دوباره میاییم در قسمت پکچر و اد پکچر میزنیم. از این قسمت دوباره اندازه های عکس متغیر است. از قسمت کراپ هم این به شکل دایره‌ای در میاریم. دوباره میاریم این سر جاش میگذاریم. بله، و میایم قسمت انسرت یک شیپ ترسیم میکنیم به این ترتیب. بله، اندازه‌اش رو تغییر میدیم و این میاریم بالای صفحه ما میمانیم و رنگش هم مثل رنگ چارت بیشتر میکنیم. دوباره یک شیپ رسم میکنیم و در اینجا نام ما رو روشن میکنیم و سایزش بزرگ میکنیم، بولد هم میکنیم و از قسمت فرمت رنگ و باردرش ازش میگیریم. دوباره یک شیپ دیگر رسم میکنیم. بله، با استفاده از EX دوباره یک شیپ دیگر رسم میکنیم و در این قسمت هم نوشته میکنیم فون نیاز داریم و ایمیل آدرس. دوباره از قسمت فرمت میریم و باردرش و رنگش رو میگیریم ازش. بله، از قسمت باردر آمدیم رنگش رو گرفتیم. دوباره یک اسکیلز هم اینجا باید اضافه شود. یک شیپ دیگه هم رسم میکنیم و می نویسیم رنگ و باردرش رو میگیریم اول، بعد می نویسیم اسکیلز. خیلی هم عالی. دوباره یک شیپ دیگه و این خط سفید رو هم در زیرش میاریم. از قسمت باردر شیپ هم میایم رنگش رو تغییر میدیم و رنگش رو سفید میکنیم. دوباره میریم یک شیپ دیگه رسم میکنیم. البته سایز متن را تغییر میدیم و مهارت های خود را می نویسیم. دوباره رنگ و باردرش را گرفتیم. بله، میایم از قسمت تک مارک. اینجا شما کدام مهارت ها را دارین نوشته میکنین و پیشویش تک مارک میکنین. خب، قسمت تمام شد. دوباره از قسمت لنگویج میایم استفاده میکنیم. دوباره میتونیم هم ایره کپی کنیم و هم یک شیپ دیگر رسم کنیم. خب، لنگویج هم می نویسیم. اینجا با مشکل میخوره چون سایز متن یک مقدار بزرگ است. بله، قسمت هم لنگویج، زبان هایی را که ما بلدیت داریم امروز. این قسمت ها همون کارهایی هست که قبلا بالا انجام دادیم. دوباره یک شیپ دیگه رسم میکنیم و از همه شیپ ها باردر و رنگش هم میگیریم ازش. خب، دوباره اینجا تک مارک آمد برای ما فارسی یا دری یاد داریم، انگلیسی یاد داریم، پشتو یاد داریم و اگر زبانهای دیگر هم یاد داشتین شما میتونید اینجا چارتش کنین و لستش کنین. خیلی هم عالی. خب، در قسمت هوبیس یا هم همون بازی ها رو داریم. میایم سرگرمی های ما چی است. هوبیس می نویسیم. بله، هوبیس. بله،
رنگش هم میگیریم، باردرش رو هم میگیریم، دوباره یک چارت دیگه هم برش رسم میکنیم. خیلی هم عالی. دوباره یک چارت دیگه رسم کردیم و در این قسمت چیزهایی را که خب چون هوی سرگرمی است و شما میتونید از این استفاده کنید، از این مارک استفاده کنید. سرگرمی مثلا ریدینگ خواندن، پلینگ فوتبال، پلی فوتبال هست و رایت نوشتن هست، میتونید استفاده کنید. خب از این قسمت کار ما تمام میشه. نگاه کنید فقط رنگش رو سفید میکنیم و مثل ولی این قسمت رو ترسیم کردیم، طراحی کردیم. حالا میایم قسمت دوم صفحه ما. در این قسمت یک شیپ دوباره رسم میکنیم و اینجا سمری. بله، سایزش رو بزرگ میکنیم، رنگش هم تغییر میدیم، باردر شیپش رو هم میگیریم و دوباره یک خط صاف دیگر هم در زیرش رسم میکنیم و رنگش هم تغییر میدیم، دوباره یک شیپ دیگر رسم میکنیم و اینجا ما از متن لورم اپسون استفاده کردیم. شما میتونید که همون سمری یا همون خلاصه خود را بنویسید. در ما فعلا متن لورم میآید و خیلی متن لورم و پاراگراف ما زیاد بود، یک پاراگراف کامل بود. خب من این رو بزرگش کردم. خب این شد سمری ما. اه، دوباره بردر شیپش رو ازش میگیریم و یک شیپ دیگر رسم میکنیم. اینجا experience همون تجارب خود رو می‌نویسیم. بولدش هم کردیم. بله، دوباره بردر شیپ رو ازش میگیریم و دوباره همین لورم اپسون رو من کپی میکنم میارمش در اینجا. اول خطش همین، بعد لورم اپسون رو هم میاریم. لورم اپسون یک سایتی هست که شما میتونید ازش متن آماده بگیریم، بیشتر به خاطر طراحی سایت استفاده میشه که چون سوگوارا دوباره متن‌ها رو تغییر میدن، مردم از لورم اپسون استفاده میکنن. و در این قسمت هم ایژوکیشنز میایم، دوباره همین لورم اپسون رو کپی میکنیم میاریم زیر هم پستش میکنیم. خیلی هم عالی. کمه بریم بالا. جا باز کنه. صدای باران. بله، این هم شد CV یا همون رزومه ما، خلاصه سوانه ما.